бузургон гуфтанд, мо такрор мекунем. خداوندا به لطف خویش گویا کن زبانم را. ای نام تو بهترین سرآغاز، به نام تو کی نامه کنم باز. سلام و درودی به پایان به شنوندگان گرامی قدری که این دم گوش بر صدای ما دارند. در برنامه بزرگان گفتن ما تکرار میکنیم. دلاور سفرов هستم. شکر از آن میکنیم که خداوند نصیب گردانیده است که باز امروز برنامه را ادامه داده ایستاده‌ایم. تشکر میخوانیم از شرکت افسر برای چنین دستگیری برنامه ها. تنصیحاتی نعمتی ببهاست. ای خواهر و مادر عزیز، همانا که هر سختی کشایش، هر گریه خنده و هر شب روزه را در پی دارد، زود باشد که ابرهای غم و اندوه پراکنده شوند و شب غم نورانی و رفشن گردد و زود باشد که بدبختی و مصیبت ها بیروند و خرسندی و شادمانی ها به ارادت و مشیت خدا جایگزینشان گردند. و بدان که تو البته ثواب جوی و خیرخواه هستی، زیرا همان مادری هستی که فرزندانت به زودی مددگار دین و ملت چون یاری کننده ملت و دین خواهند شد. اگر آنها را درست تربیت کردی، زود باشد که در سجده هایشان هنگام سحر برایت دعا خواهند کرد. همان مادری مشفق و مهربان بودن بزرگترین نعمت است. برای افتخار و شرف تو را همین بس است که مادران را احترام کنی. تو می توانی که در میان زنها با سخنهای خوب، با موعظه های حسنه، با کلام پرحکمت، با مباحثه های عالی، با گفتگوی راهنمایی، با خلق و رفتار و کرامت و بزرگواریت دعوت کننده راه خدا باشی. همانا زن با رفتار و عمل پسندیده خود کار را انجام می دهد که خطبه ها و درس ها، جلسه ها و انجمن ها از عهده آن نمی برایند. بسیار زنها هستند که در سرزمین سکونت اختیار می کنند و از آنها دینداری و پرهیزکاری، ستر و با حیایی، دوستی و مهربانی با همسایگان و اطاعت شوهر و معامله با فرزندان و دیگران می گذرد. رفتار و کردار پسندیده آنها در مجلس ها ذکر می گردد و آنها نمونه عبرت و پیروی برای همجنس های خود می گردند. بله، همینطور است. در زندگی، در همسایگی یا مشاهده هم میکنیم که زنانی هستند که احترامشان میکنیم در حقیقت آداب بلند دارند. چون میگوید ادب تاج است از نور الهی، بسر بین مان رفت هر جا که خواهی. آدمی با آداب را، آدمی خوب اخلاق را همه دوست میدارند و همه احترام میکنند. میگوید 4 چیز مر آزاده را ز غم بخرد: تنی درست، خوی نیکو، نامی نیکو خیرد. هر آن که ایزیدش این هر 4 روزی کرد، سازد که شاد زید جاویدان و غم نخورد. فردا نهال ها گل میکنند و غم ها از بین میروند و رحمت و آرامی فرا میرسد. زود باشد که خداوند هر سختی را به آسانی تبدیل کند. خوش رفتار و با آداب و این آن بودنت برای شرفمندی بسنده است. شرم زیبا است و در زنها باشد زیباتر. غم زنان به مثل شمال تابستان است، با شدت و کوتاه. از دختر بد زن خوب نمی شود. زنی که مد را ترک نمی کند زنی است که به خودش عاشق است.
زنت را درست انتخاب کن، زیرا 90% خوشبختی و بدبختیت از او وابستگی دارد. زنی که خوشبختی میخواهد به الماس گردنش نه، به گل تحفه شده نظر میکند. بهترین زن آن است که به شوهرش محبت ظاهر میکند. زن که مادر شد به کمال میرسد. زنی هست که خانه می سازد و زنی هست که خانه می سوزاند. زیبایی زن به مثل آتش است، نزدیک نشوی ضرر نمی رساند. زیبایی زن بعد از دوستداری پیدا می گردد. زن همه چی رو می بخشد اما فراموش نمی کند. یکی از وظیفه های زن پس از خواب رفتن کودک خواب رفتن است. زن تا وقتی کودک دار شدن کودک است. زنی اقتصاددان اموال شوهرش را صرفه‌کارانه استفاده میبرد و بر عائله برکت میآورد. زنان از عهده همه گونه وظیفه های دشوار برآمده می توانند. در دنیا 4 نعمت است. به آن شخصی که این 4 نعمت نسبت می گردد در دنیا و آخرت خیرش را می بیند. زبان ذکر کننده، قلب شکر کننده، بنده‌ای که به درد و غم طاقت می کند و زنی صالحه. زنی صالحه برای شوهرش نعمت جنت است و زنی بد عذاب جهنم است. زنی صالحه باش تا برای شوهرت نعمت جنت باشی. زنی که فرزندش را گم می کند هر روزی نو برایش روزی اول است و این غم پیر نمی گردد. زنان سخنهایشان را به مردان با چشمانشان می گویند. با چشم مجرد زن نمی گیرند. نزد همسر درباره زنهای بیگانه حرف مزن، زیرا زن صاحب جسارت می گردد که عاید مردهای بیگانه حرف زند. امام اعظم. یکی از مهمترین کار انسان در حیات انتخاب همسر خوب است. انتخاب کردن زن به مثل انتخاب کردن کتاب است. جلد زیبای کتاب انسان را به خود جلب می کند. درونش که خوب نباشد تو به آخر خواندنش خیلی دشوار است. زن به مثل بحر است، نباید کلان باور کرد. طلا با آتش و زن با طلا و مرد با زن آب می شود. عزیزان دل، این بود برنامه بزرگان گفتن. ما تکرار میکنیم.
طول این دم کوشش کردیم تا یک لحظه هم باشد طبع شما بالیده گردد و از این گفته های ما در زندگی برای شما کمک باشد و هر چی که در گردن ما بود ما او را به شما پیشنهاد کردیم. میگوید نقطه بس است اگر شعور است، ورنه چو چراغ پیش کور است. تشکر میخوانیم به شرکت افسر برای چنین دستگیری برنامه ها. چون هر وقت 4 حرف میگم این هم باشد خیر است. خانه بود و سربلند باشید. تا پگاه. بزرگان گفتند، ما تکرار میکنیم.